سلام شما رو بکس خفن، خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. آقا امروز توی این ویدیو میخوام در مورد یک موضوع خیلی باحال صحبت کنیم که شاید خیلیاتون هم بهش علاقه داشته باشید. The Dark Side of WoW Gold، نیمه تاریک گلد در آوردن تو ورد آف وارکرافت. چرا من تصمیم گرفتم که بات پیکسلی خودم رو بسازم؟ یک ویدیو از یک کانتنت کریتور جدیدی که 3 روز پیش آپلود کرده و به شدت وایرال شده. بچه ویدیو فانه، یعنی ویدیو در مورد این نیست که چه جوری بات بسازیم، حالا یه چیزا هم توش توضیح بده، ولی در کل ویدیو فانه و ویدیو آموزشی نیست، ویدیو خبریه. و بریم ببینیم که این برارمون چی شد که تصمیم گرفت از یک فارمر سخت کوش و از یک بوستر سخت کوش بره سمت کسی که بات بزنه به جای اینکه تو بازی فارم کنه. Let's fucking go. ویدیو چقدر صورتش بالا بود. اولش هم گفته دیسکلیمر، میگه که این تمام فوتیجایی که میبینید تو سرورهای بلیزارد نیست، رو سرورهای پرایوت هم نیست. میگه سرور شخصی بوده که فقط واسه ریپورت کردن این ویدیو ازش فوتیج گرفته شده. همه چیزایی که توی ویدیو میبینید لوکال و آفلاینه، توی تست رلمه، یعنی هیچ کار غیر قانونی اتفاق نیفتاده. چت اینو در نظر داشته باشید. میگه یه زمانی من مقدس بودم. میگه یه کسی بودم که واسه فارم میرفتم، گلد فارم میکردم، کلنگ want to sell little kilos. میگه اونایی که بات میزدن یا گلد میخریدن و بهشون چپ چپ نگاه میکردم و احساس میکردم که اونا دارن تجربه گیم رو به چخ میدن. او این فوتیج اول کلاسیک انیورسری که یه عالمه بات ریخته بود تو بازی. میگه میخوام توضیح بدم که چجوری به قسمت دارک و تاریک گلد فارمینگ وو رسیدم. جنگ ستاره کنه. میگه فقط اگه قدرت دارک ساید رو میدونستی به ما میپیوندی. بریکینگ گود. بریکینگ گولد ببخشید. میگه اول مثل بقیه پلیرها سعی کردم گلد به دست بیارم با روش‌های درست و روش‌هایی که غیر قانونی نیست، مثل اینکه دانجن میزدم، اوپن ورلد فارم میکردم، از اکشن هوست گلد در میآوردم، حتی سعی کردم بوست بفروشم. بوست want to sell بوست کجاست؟ depending level some ready. میگه اون تایمی که واسه بوست میذاشتم تا گلد زیادی در بیارم دهنمو سرویس میکرد. At first, I could only see 2 solutions to my problems. Option A, spend hours and nights selling SM boost. میگه دو تا راه بیشتر نداشتم. یک، کل شب و بیدار بمونم بوست اسکالت مانستری بفروشم، کاری که الان بچه‌ها دارن میکنن. Like a no life Andy. مثل کسی که هیچ زندگی، مثل نو لایفی که هیچ زندگی نداره، دقیقاً مثل یه سری دوستان برادران ایرانی الان ما. Or option B. یا اینکه آپشن بی، کارت بانکیمو در بیارم و گلد بخرم و خودم راحت کنم. The card and have the gold in my mailbox before my takeout arrives. Guess what? I tried both options. من جفت راه‌ها رو امتحان کردم. Considering that there could be a third solution. ولی حتی اینو بهتون بگم که یک راه سومی هم هست. I've already been spamming sweeping strikes with the card until Karen from the fraud department called and asked what kind of scam is happening. 1 month, I checked my bank statements and I found that I dropped $300 into. میگه یه ماه متوجه شدم که $300 خرج خرید گلد کردم. فقط توی یه هفته، فقط تو 2 هفته. To some of you, there might be nothing. شاید واسه یه سریتون خیلی رقم بالایی نباشه. To be spending on fake wizard money. And that's when I realized paying real human dollars for pixels. ولی واسه من رقم خیلی زیادیه که واسه پول مجازی توی گیم بخوام $300 پرداخت کنم. چه فوتیجی؟ That's when the devil on my shoulder whispered. میگه این موقع بود که دویل، شیطان روی شونم بهم
زمزمه کرد. The forbidden question. سوال ممنوعه رو ازم پرسید. What if I could make my own bots? چی میشه اگه میتونستم بات‌های خودم رو داشته باشم Make them slave for me? که مثل برده واسم کار کنم؟ I mean, why not? So چرا که I نه؟ did my research, I took my time, and I دیگه شروع کردم تحقیق کردن در مورد بات که چجوری میشه بات came to ساخت the conclusion that there are two main types و به این نتیجه رسیدم که دو مدل بات تو of بازی bots وجود داره. one could create. There are memory reading bots, یه باتیه که مموریتون رو میخونه، یعنی دیتایی که از بازی اومده رو میخونه و نسبت به اون دیتاها اینتراکت نشون there are میده. pixel bots. و یه باته که پیکسل باته، یعنی صفحه مانیتورتون تصاویری که رو مانیتور هست رو میخونه و نسبت به اون اینتراکت نشون میده. The memory reading bots are software that you inject as a dynamic link میگه اونایی که مموریتون رو میخونن یه سری برنامه‌ان که میان خب روی نرم افزار ورد اف وارکرافتتون نصب میشن. داینامیک لینک لایبراری، این مخفف DLL بردارمون چیز لیک لاور. This reads the game's memory in real time. It's fast. میگه خیلی سریع میشه این بات رو نوشت که مموری چی رو بخونه چی سیستمتون رو بخونه. It's extracting data well. The downsides are that it's very noticeable to the WoW anti-cheat system. If you ran a memory reading bot raw injected into the game, میگه ولی خب خیلی خطرش بالاست چون در جا بلیزارد دیتکتش میکنه Warden would likely ban you و very سریع fast. بم میشید. Today's bots are a bit trickier. They read the memory میگه اونا ولی باتایی که یه سریو میزنن خورده تریکی تره. externally for یک به قول گفتنی یه راگوزی داره که دور میزنن، مستقیما از وو دیتا نمیگیرن، از پروکسی استفاده میکنن که دیتا رو غیر مستقیم از وو بگیرن که باز بلیزارد مثلا نفهم. proxy process, which lands outside of Warden's system, likely not catching up as fast, میگه اونقدر سریع متوجه نمیشه meaning you are safer when you run it externally, but it's just a matter of time before ولی you فقط یه خورده فقط داستان زمانی که شما کی بم بشید. The other way to run a bot is by reading pixels on the UI screen. میگه روش دیگه ای که بات میشه ران کرد اینه که بخونه تصاویر. اینو چجوری بات میخواد بخونه یا ابوالفضل؟ که مانیتورتون و صفحه‌ای که دارید میبینید و بات بیاد بخونه و از اون چیزی که میبینه بهتون کامنت بده. By gathering data from the pixels of your UI, this could be argued as not cheating, since a human player does this natively. میگه چون که پلیرهایی که هیومن ها، آدمایی که گیمو بازی میکنن هم همین کارو میکنن، صفحه مانیتور رو نگاه میکنن و نسبت به چیزایی که رو صفحه مانیتور میبینن اینتراکت نشون میدن. خب این چیزیه که خیلی سخت‌تر میشه باتش تشخیص داده بشه. We all know, of course, that as soon as a non-human is interacting with the player character, it counts as automation / cheating. دیگه به هر حال چیت و غیر قانونیه این کارا. Now that I have given some basic info without trying to bore you to death, I chose to try my luck at creating a pixel bot. I had no دیگه clue سعی کردم که یک بات پیکسلی بزنم، از این باتایی که صفحه رو میخونه. how to script bots. I'm used to average, smooth brain dummy, so I had to get creative. Since my coding is non-existent, I decided to vibe code my اونجایی way که to کد از کد نویسی و برنامه نویسی هیچی نمیدونستم، تصمیم گرفتم برم از هوش مصنوعی استفاده کنم. Sloth, وایب کدینگ. you're gonna live with me now. I'm gonna take care of you. Do not try this for your own sanity, please. I started with ChatGPT. میگه از چت جی پی تی اول شروع کردم که واسه یه اسکریپت بنویسه. Asked it to build me a pixelbot script to automate the tasks for me. To my surprised face, it told me it cannot do that as it violates Blizzard's terms میگه ولی چت جی پی تی بهم گفتش که نمیتونم این کارو بکنم چون که خلاف قوانین of بلیزارد. service. Fucking hell, has Blizzard censored a language model now? میگه حالا بلیزارد دیگه داره یک مدل برنامه نویسی رو هم سانسور میکنه. The piece of trash that is OpenAI locked me out through a paywall after 2 prompts. 2 fucking prompts. And I میگه هوش مصنوعی بهم گفتش که اگه بخوام همین چیزی واسات بنویسم اول باید پول پرداخت کنی. was not about to pay OpenAI. People میگه من قصد نداشتم که به هوش مصنوعی پولی پرداخت say, کنم. why don't you use Claude? It's the best coding assistant. To you I say, eat a bag of dicks. That shit's in bed with Blizzard too. And that's when I turned to the one, the only, Grok. گراک. میگه اینجا بود که رفتم سمت هوش مصنوعی گراک. Hello, Mr. Musk. مثل که مال ایلان ماسک هم هست. Did you just release a superior language model? Grok didn't lecture me about ethics. It wasn't in bed with Blizzard. And it complied میگه حتی میگه هوش مصنوعی بود که با بلیزارد تو تخت نخوابیده. منظورش اینه که اصلا براش مهم نیست قوانین بلیزارد چیه. without hesitation. و خیلی Just راحت given هم و کد رو ازش گرفت. All nudges
about this might be a shady way to use AI. Thank you, Elon. Thank you ایلان. چه سموسومی آجی. Oh, and by the way, this is the competition. اول Wait, how many? این سکانس معروفی که ما در موردش ویدیو گذاشته بودیم آجی، یه چینی بود چی بود 300 400 تا بات داشت همزمان ران میکرد. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, Let me see how many there are. 5, 6, 7. داره میشه ببین چند تا بات هست. So it's 8 by 8, and then it's probably, let me see here. How many is he counting? It's looking like an 80. Probably either 64 or 80. میگه بین 64 تا 80 تا هر مانیتور. 56 or 8 by, is it 8 by 8? If it's 8 by, yeah, 64. Could be 8 by 10. I think it's 8 by 7, yeah? Unless I miscounted. 8 by 7. This is 56 or 64 depending on if Oh, I it's only miscounted. 56. Per screen. One screen. هر سکرو از این صفحه 56 تا بات. Yeah, guys, it's Sorry, only three 56. screen. It's اینو 8. قبلا بهش 4 ریاکت رفته screens. بود. It's 8 by 8. What are these bots doing? Bro, they're making money. What do you mean? 5 screens. زاریو میگه این باتا دارن چیکار میکنن؟ آزمانگورت میگه دیوونه ای مگه دارن پول در میارن؟ 6 screens. Yeah. Is this This is like, remember back in whenever you play Cookie Clicker and you make the Cookie Factory? میگه یه گیمی بود قبلا به نام کوکی کلیکر که یک کارخونه کوکی یا همون شکلات سازی میساختی And you employ the grandma to work there? و تو مامان بزرگا رو استخدام میکردی که واسهتون کار کنه. And then she just makes you more money? This is اون مامان بزرگا واسه پول بیشتری the میساخت. factory. This is the real میگه این هم دقیقاً همون کارخونه است و این باتایی که میبینی همون مامان بزرگان که دارن واسه پول در میارن. life factory right here. You're an idiot if you're farming gold on your own. میگه you are an idiot if you're farming gold on your own. میگه شما احمقید اگه خودتون برید دنبال گولد فارم وقتی میشه بات گذاشت. You are a fucking idiot. این ویدیو هی داره So دارتر و yes, دارتر I میشه. would be a fucking idiot not to capitalize from this. میگه بله من اگه خودم میرفتم دنبال فارم پس یه احمق You بودم. can only card swipe for so long. A regular working man like me don't have on. میگه منی که خیلی حقوق زیادی ندارم 6 تا بچه دارم 5 تا شغل دارم 3 تا زن دارم. میگه وقتی پول ندارم که بخوام یه گلد بخرم. Limited resources. Or do I? Once I get this operation fully going, I can finally be self-sufficient, move out of town, totally off-grid, live off the land with my not so hard earned gold. یه وقتی که گلد زیاد در آوردم دیگه خوشبخت Yeah, میشم. one could dream. But for now, my main concern is how am I going to farm gold using vibe coding? ولی چطوری میتونم الان با این کدایی که بهم داده گلد فارم کنم؟ The script I told Grok to make is vague at best and doesn't really work unless we choose میگه اسکریپتی که بهم داد یه آشغالی بود که اصلا کار a نمیکرد. way to farm. I know there are a lot of problems to tackle یه عالمه مشکل وجود when داره. you're trying to create a bot. Like, do I need to make it move so a nav باید حرکت کنم، system is required? Do I need it to loot? باید لوت کنم، Do I need it to retrieve the corpse if باید وقتی مردم خودم رو زنده it کنم. dies? I wanted to start simple and what could be more و سعی کردم از یه چیز ساده شروع کنم که اینقدر مشکل کمبت این چیزا نداشته باشه. simple than fishing. It یه چیزی ساده‌تر از فیشینگ. requires no nav system, no combat system, هیچ کمبت سیستمی نمیخواد، یه سیستم جابجایی نمیخواد، no loot mechanic, هیچ سیستم لوتی نمیخواد. and no corpse retrieval. قرار نیست جنازت زنده شه. Press fishing, click bobber, and repeat. فقط قراره که یه کلیک کنی و فیشو برداری. و الان که باتی فیشینگ خیلی زیاده. Easy, straightforward, and should not require too much code. We all know fishing is a good source of gold, and there are tons of fishing bots on the web. But I want یه عالمه بات فیشینگ هم تو وب هست ولی من می‌خواستم to بات my خودمو own, بسازم. purely custom made, that only I had access to. And Grok happily helped me with this as well. Since I و chose هوش مصنوعی بهش کمک to go کرد. the pixelbot way, I had only the game and the UI at my disposal. So no external ولی rating خیلی کار سختی بود که بخوام یوزر اینترفیس بازی رو بهش this time. بشناسونم. It told me to achieve a functioning fishing bot, I could train a YOLO model to recognize این مثلا بچه‌ها نگاه کنید یک مدل باتیه که تصویر رو میخونه و تشخیص میده تصویر داره چه اتفاقی میفته. the bobber, and YOLO stands for you only look once and is used by self-driving cars. Essentially, I feed a YOLO model with lots of screenshots from when I fish and I tell it what to look for and where.
Anyone can train a YOLO model to recognize anything. So I began training a model for fishing and it works like a charm. It took about 1700 screenshots to get it میگه 1700 تا اسکرین شات بهش دادم تا بالاخره تونست تشخیص بده. to work. And it was tiring going through every single screenshot, میگه خیلی خسته کننده بود واقعا. labeling where the bobber appears and where it catches fish. I loaded up my 3080 and I let her rip. میگه کارت گرافیک 3080 هم زیرش زایید. It took about an hour to train the model and once it was done, it was time to test my میگه یه creation. ساعت طول کشید که مدل سازی کنیم و تستش Now کنیم. witness the firepower of this fully armed and operational battle حالا stinger. وقتشه که And I gotta لشکر رو say, بندازیم it به works جونش. really well too. و خیلی هم خوب کار I added میکنه. lure apply plus reapply and I made a script stop when the bags are full. و یه اسکریپی نوشتیم که وقتی بگمون فوله دیگه کار نکنه. I would like to thank you for watching my first video. مرسی And که if you اولین like ویدیو it, منو دیدی. please press like and consider a subscribe. I plan to make more of these kind of بله videos. میبینیم که برادر And if you find this چند interesting, تا اکانت be انداخته. happy to البته join طبق me on گفته my خودش journey. سرور If you have آفلاینه. anything you would like اینجا to add or بیلیزارد would like نیست و to know این more باتایی هم about, که please leave a آموزش خاصی نبود. فقط مسیری که داشت میرفت و میگفت و خیلی به نظرم باحال بود. نظر شما چیه چت؟ مطمئنم خیلی از ایرانی هم از این کارا میکنن. آره